های و بعد از سلام. سلام آقای پراتور. صبح بخیر. صبح بخیر. صبح آقای پراتور چه صبحی؟ چه زوری؟ چه شوری؟ چه علیکی؟ آقای پراتور به اما مثلا یکی مجبورم اگه ایزه نونم بگمته آشه بیدم اون بردسته بیا یعنی اینی که مردم میخندن اگه ایزه 50 ویلا 50 ویلا نه یعنی این سبایی که با این زیده روشی کردم ایزه خلاص کردم یعنی مجبورم مردم میخندن مشکل اتناده سوا سی بواه سرکوب بود سی خونه آدم با آبروریزی بود انچه ایسه 50 لاخ ما کشتم Müzik cazı mojni? نه مهم نیست A ja sam ništa mojni. یارمو اطلاق نبیشم یه روز هم عمرم بود یک روز تو بگی یه روز تو بگی یه دقیقه اطلاق نبیشم اسم عوضی کنم اسم عوضی کنم Jalla. به به سلام کیان آمون خواهد خوبی اتزای؟ خوبی دست سرده کنید ممنون شیره؟ دست سرده کنید خوبی اتزای؟ بیوش بیوش همین کورو بارو دیگه بارو بکن بیوش بیا بعد همین سوی تا بتای سوی بیوش بیا این بشی این بشی اون سر چه خبر خوبی؟ سلامتی اتزای؟ سلامت چی گیری؟ سلامتی شد کوری بی معمول دارویش لباس آموزها بود دست در نکنه خیلی ممنون تشکر باید بخشیم خواهر شکر واسه چه؟ صبونه خرد یا نه؟ سونه خرد نه باید صبونه خردی؟ نه خرد نشده خود چوی با بیش خیلی؟ حالا مریم؟ بیش تا شما نکنه خیلی باش بیش ازم جانی ما ای تو بو Peleni kabuş da en güven. Taşıyabiliyor musun? شیر پالیه چون؟ نه بله پالیه آنه بله شیر پالیه آنه شیر پالیه Anne palya bu ben hasta. یا خود فهم پالیه آنه بیای تا Ne hasta bu palyamış. ساعت تصمیم پالیه یا بیا تصمیم Ya milli tabii. اصلا میتونیم روز بیا تصمیم Palya yaş mermi. نه نه پالیش Palya? شیر پالیه Müziğine. Doğar. Bu da ses ama. الو سلام علیکم سلامت ممنون سکینه هم بله داره 913 592 نه اسم خوش متاسفانه نداره خب سکینه الان سنش این نرسی 18 سال نرسی که بخواه شما ناخوش داشت نداره سکینه 16 سالش خانم باش اون رو من نگفتیم ما بیان سردش تا وقت نمید بارون بیو اینو افتضاح بیم شاید من داد صبح ساعت چند بیم خانم خب باشه ممنون اصلا باشه نمید خدا باشه بریم بش بیست ساعتش میگه خطرناک خود نوری پیشم و آمو پیشم و پایینیش و پیچه ده همه یکی دارش Can söyle. Can söyle bakalım. آمو جانا تایید کن چه باز پایی با تو این زمین دای ما کیسه اون روم دوش پیجه نما واتورا چو چشام نونو وقتش این زمین کوچه بشاره و نونو فلان بهمان الان بخوام بخوای ناراحت و بیان خدایی ولی قضیه هم اول باید بگفتیم چی اتفاقی بیفته چی ما همه میرم صحبت کردیم این بکردیم چه بخوایم یعنی اینقدر ناراحتم فکر کنم درگیری نمازه کنم چه میشاخ نمیاد چه چه خیلی چه داریم
کلثوم ایما حقیقت فکر منه که بهت هم بگم تو بگه شما فکر منه چی؟ شاخ گاز باز. اینطوری چون معلومه اینطوری چون بینه از آن برای من اوضاع کانال این زمین داخل شما برای من اوضاع اونا خدا پیل دی خیلی سردی یا هم خیلی دوی پیلی در همون پیل دیم تو همون پیل چی گفتیم همون زمین در بیاره هم اوضاع بهتر تشکر واقعا من یه روستا چه اسمی همسایه فقط ایشا سچینه خود ناراحت سچینه دست و دست به اون ناراحته مثلا اگر برم زمین قیمت چه یه قدیمات پیتزری خواه الان بالا ما واتو رد شد اما این چه ناراحت همه ناراحت هستم این دیگه به حال او بید و به او تعمل رو که ما فکر رو چه خیلی بریم مثل روزا بزنیم بازم پسندی کنیم روز عزیزی عزیزم الان در بود تا همون چی شدی باید بکنیم بالا خب تبره عزیزی یه روزم با وقت خواهشه زاد سلامت چه بین رادیو بیدیت حالا آیا پیلدام با صافش شد سال پوسد با قرآن فقط دام صافش شد الان اون لفتیدان دوما اون هم سوا پیل خواهی دو من نشکردی چه پیل رو ناسی ده برحال همون دیگه الهی شاکیه شو جان نیشینه صابونه بخوریم. همون چون دست هم نکنی من که باید بیایی جان همون چون بیا بلش کو سخ مودیمش. پوشو بیدوشو برای برم همون ایسی برم الهی شاکیه الهی کادم نرد شاکیه الهی شاکیه الهی کشور ایمان از زنج و نونو از این نزاد بده ایمان در آسایش بود آیا فاطمه دعای کنه تو بیده آن آمین کشور ایمان در این جنگ در این بدبختی و مردمونه نزاد بده همه نه کمچ ایمان واقعا سخت این زنج شا یخ لیوی بی نه این نشی. ها نه لیوی نه دیگه ایمان شی یا بیا تاره فهمیدی بیان نجا این را. میگم او بیارش نه خیلی آجاجه بیا یه چیزا بزرگ بیست شما حالا بخواه فقط تشکیل میاره هیچی نیست. من چی نیفرام من چی بسه دارم میفرام سلینا این بشقاب بینی کنه بسش. این بشقاب نه تا سیلی بیا نه این بشقاب تخت بینیش. میرس. قشنگ اینه و بیاس ما بیاد هم باید چیز قشنگ سفت نه اوجوی سه کیلو همین توی بهتر بیایی بفرم بیایی بفرم آره که بفرم الهی خود کمکی میکن الهی یه صحبه ما نه روز هی بزایتر کن حتی که یقل نوزی چرا موشی برام اونه به اوش موشی خاص کن موشی صحبه پنجه رزا تو سرطای تنمی میره همونطوری تشکر واقعا من یه روستا چه اسمی همسایه فقط ایشا سچینه خود ناراحت سچینه دست و دست به اون ناراحته مثلا اگر برم زمین قیمت چه یه قدیمات پیتزری خواه الان بالا ما واتو رد شد اما این چه ناراحت همه ناراحت هستم این دیگه به حال او بید و به او تعمل رو که ما فکر رو چه خیلی بریم مثل روزا بزنیم بازم پسندی کنیم روز عزیزی عزیزم الان در بود تا همون چی شدی باید بکنیم بالا خب تبره عزیزی یه روزم با وقت خواهشه زاد سلامت چه بین رادیو بیدیت حالا آیا پیلدام با صافش شد سال پوسد با قرآن فقط دام صافش شد الان اون لفتیدان دوما اون هم سوا پیل خواهی دو من نشکردی چه پیل رو ناسی ده برحال همون دیگه الهی شاکیه شو جان نیشینه صابونه بخوریم. همون چون دست هم نکنی من که باید بیایی جان همون چون بیا بلش کو سخ مودیمش. پوشو بیدوشو برای برم همون ایسی برم الهی شاکر الهی کادم نرد شاکر الهی شاکر الهی کشور ایمان از زنج و نونو از این نزاد بده ایمان در آسایش بود آیا فاطمه دعای کنه تو بیده آن آمین کشور ایمان در این جنگ در این بدبختی و مردمونه نزاد بده همه نه کمچ ایمان واقعا سخت این زنج شا یخ لیوی بی نه این نشی. ها نه لیوی نه دیگه ایمان شی یا بیا تاره فهمیدی بیان نجا این را. میگم او بیارش نه خیلی آجاجه بیا یه چیزا بزرگ بیست شما حالا بخواه فقط تشکیل
ولا هیچی نیست. من چی نمیفهمم، من چی بچه دارم میفهمم. سلی نه این بشقاب بینش آقا نیستش. این بشقاب نه تا سیلی دارم. نه این بشقاب تخت بینش. بس. قشنگ دیده بودی آس. با بیاد چند وقت چیز قشنگ سفت. نه اوجوی سه کیلو هم توی بیته بیاین بخیر بیاین بفرم آره تو بفرم الهی خود کمک میکنه الهی صوفه ما روز هی بزرگتر کن حتی که اینقدر نوشی چی رو نوشی برام اونه باوش نوشی خاص کن نوشی صوفه پنجه رزاق کشت تای میگیره آشین خیم باید تابرو جان ببینی من نگه چطوری سوا نه بگوی شام نونم نه ما پشیمونم میر نه نخواستم و میاد چه خون گفتم پشیمونم برگردیم واپس تو خودونی مدن پیلارم به مزمی سکا نه مدیران خواست ایده زندگی کنیم تایید چه سن زیاد بونه زیاد مثلا همه پیام آن حوصله‌اش سن نداره بخو ولی حالات دلتون نبودی اون هم خیلی فضایی باز حالا برای ببینش بعد بگو خدیمش ابوری دیش حالا نره خد دیش خامور چی با مون پیارین دیمش خدا دیش قشنگ یه روز سر بغل دست دیدم زیاد ندید اما ولی خواهد چی دارم ما گم سوا مثلا بوی شامونی تر میز زندگی کنیم مثلا آقا سوا بالفرض تو اتمی نگو ما راه شهر سکنه خاصش تینا واسه مثلا معمولا نه مثلا بگم مزعلم رباطی خان بیان سن نه با خود خانه شو خدمت خردم برو روشن خیلی نه بخاطر نبخری خود شاتش هم من رو اراده برگام نه بیندار تاسن تاجوتی گی چی واسه نموین ببینش بعد آن آخر آن تجاوز نه تقنیه نه پیدا تا بیای نظری تام سایک آسیا کالتن انجام دام بگی خو انجام انجام بگی خو دادگاه می تو اطلاع برسن نه تو ایده چی مثلا تو اطلاع شما ما خون درخواست مدام آفرین نه اطلاع برسن نه میار رو در اطلاع یا ببینی یه ماه 3 ماه 6 ماه 5 ماه طولی چش طلاق علی چیز نیست اطلاع نه مثل بوزی چی تو بگوی آن رو درخواست سواد ده تموم دادگاه خابری معذری خابری هزار تا کاری خواست همون معلی تمومش کن شا معلی نه عزیزم نه معلی میخوام حالا نشوردی کن همین داخل بیده نه معلی یعنی سکو تو یعنی نه تا خودون آخر میده سونی نیه خیلی آقا راجو را این میده نیه خیلی اما رم ناره خیلی سونی تو خودیش ولی استادی هست را میگم ما حتی میری تو درخواست بیده اصلا میری حقه تو داغا چه نخیلی میری حقه ایا خیلی بیس نشفتی نیه خیلی حقه اما رم ناره ایم براحتی اگر نه بدون درد سر طلاق بسا میری میسونم میری ولی تام اگر نه تا خیلی خیلی به میته نشونی بیام آقای خیلی یا ببره ما دو چه نگیره بیاو بی تا برین تا برای ماشین بسیم برای سری کنیم بی آقا این ورا بی این ورا می این دستی می وای مامان اینجا برد داره نمیتونم اینجا رب بگید تو سلام خانم آیا خوبی آقا جای سلامتی سخاوت خوبی سلام سخاوت ما نه این رئیس تو اصلا که ممنون ماشین خواستیم آسیان و سکینه بازم این پروژه همونیم حساب شانه حقیقتش اجاق مرتی گم هم نیستم پشت هر دارم ولی امور خواستم بعد بعد چردیم باز تو خوبی. نبی دیگه مراسم این جو پیاز این کوچه بوناسی و دردسه بوسیش از آخر توش برامز والا من نیگم شب بچه این ولی سیما با والا من 400 فقط آن صافشه خدام خب دیگه بیتا برام تیش آگم بارتون میامد بدم ودوش دلنو ما باش دیگه گفتم سی شاه خوشم دوم تای تاسون تونه درست نیستی دردسه بو اندو مثلا کوچه و برام نه حالا اشکال نداره هم ما بیدت هم همیشه بهتره کش مردی
میگم تایی بود حساب بود دزای زمین جنگی حالا فاینا اینا اون زمین ها نخور کشیدوی کرای اوزا مثلا مو بیارم اوزا حالا تعبیز اما ماشینی خیلی تا ما 5 دقیقه بریم سری ببینیم اصلا خبره ما تو تا ده نه در سر باور نمیکنی سرتون نه سرد والا ایشه هوا باشه گفتم باشه تو با این شده ماشو مردم آره خیلی ممنون باش ها شدی ما ده همین اوضاع یعنی زای دیگه تا پس ما کار نمی‌کنه ببین داره آسه و سچینه بگی تا بریم خیلی خیلی بریم بیریم ولی اوضاع خوبه ولی خوب برق نه البته پیل داشته بوسیم بسونی ولی پیل باشیم سی به برق بوششی خوبی ولی پیل باشیم میشه شهر بیام اما قبلا خودمون زندگی ولی خودی برق نه دروازه شو ما يكريا مش لازم رايحين بتابع بشین شام بشینی تا وقت فاتو بشین اوف والا ماشو مردم از تو بشینی فقط یه کاری بشینی چه بشین خبر کن دا طبعا ما تشوف نمشي كم رايح خلاص نعرف خب بسم الله الرحمن الرحیم نسمنا الله فاتو اون اوزامه شیخین بیمی کار کنه چه حالا به اوزان آقا همین ننش هست میده شده خب برید آمده بودن ماشونی دویدم آقا صبر نخورده اینا فاصله بون پیدا کنه کد زای که ماشی بیل بکنه خوش که بارو Conhece-te? اوضاع زبزایی اوضاع بهشت اونو هرچه هم زندگی کنه هرچه بوی تقدر کنه سکر کبرش نه بیزنه آسه اوزای رو برنامه زبزایی بعد ببین پاک کنید که بعد ما ماشی افق میکنه در ماشیه نجینه نه در طویله بوده در واقعی میبرده نه بچه آسه خواب دو در سی محض احتیاط تو باید برم از زیر داد شیلی خوبه یا نه؟ قشنگی ایده قشنگی تر کار بهشته بخواهی بهشته به نظر از بادا بین تا دقیقه دومه والا خیلی قشنگ تو بگوین که قشنگ نه؟
آسه گوی کتونه خیلی خراب. چه گویی نخواه کن تو خور راست کنی باید است. آسه یه چونه. یه دستشویه. همون میاد. همون. سکی نگوی ته. من فاش رو شوش نه فاش شو. ایرو آوان داره. این تانچی ها؟ آسه آسه کنه. چشمه اوشیده او. لولو ما رایل اویلی. سوزی پره. خیلی قشنگه. فيش مش هتاخذ كده كمان خرابي هو شغل لازم اجتي كده شيء يري وتشالك ما خوشیم بمیده اینا با برم یه بار رونیو بود بخوام قشنگ باش اصلا بار رونیو بود چی قشنگ بار راست کنی یا واقعا خوشیم دجوری زندگی کنم اینجا نخوبه کشکیلی نه توش کشکیلیه؟ سه دیوار سخت چسکی داره نمالا بکن واو ساکینه تنده ساکینه بابا حالم خونی میدم. پس اشناتی خیلی بیمی شده. یا شخصونه شخصونه اپلش که آسیب باشه پنگ کنه سر نه خب توی چون میخواستم نبینی نه کنی والا خیلی. خب هر زمانش از نو درست کنه چی قشنگ آشپزخونه یادونه؟ ها. حسی وال سکنی فینال ما بارون که بزنه محکم اینو تچیکنه اینو تچیکنه بارون سکه اوچلی پرجانه خواهی چی قشنگ بود میتونش خیلی پایین. یا آشپزون خب بتاورین تصویر برو برین های باتی بیادر بیا یه حوزی شروع کی آن نمی آن یه شی آن نه آن شانه نه این تا که هفته نه آن یا آنی متاج آن تاجو کن دانا آن خیلی نیست یا میشه عبا خیلی مثلا ما بیایم نه ها چی کنم یا؟ سه چی سیرو ابو من بیا زندگی کنیم تا خیلی درست. تو کسی سه چرنیم چی دیگر چرنیم یا با بروفی بیشوری. ولی تو دیگه خدا او داره. خب همین کاری کنیم ما خوشم در نقش همون نوی با اینا قشنگ برو بیت میز کنیم باز از اون تایتل بازم باید بیاد میگوسین با هنه برو. ما میگیم زندگی کنیم حالا راستیم خواهی جای خوبیه اونجا خیلی جای خوبیه میدم کشتم. ولی خیلی قشنگ. یه دوتا خوابی نخری؟ ها نه. بسا خوشی نیخم فرش بابا هر خلاص. اندازه همونی که خب بیدش کن بیدش کن در باشه نگیدم بیدش کن اندازه همونی که همون نشی شده بیدش یه حالی دو تا فرش خواهد اندازه همون بیدش میدم بیا داخل داخل شخص داره بنده تو من بیا داخل ساعت برس. ما خلا نچیدیمه ما میبینیم پسندی چه یانه ما پس نبید فکر اوستمه اینه شو شابین سه بین شابین مزیمش. تازه گبره ندار ایسی رو یه زاب خوری زاب خوری چاچ هزار اوی. وای. داره خیلی قشنگه. خب میشه که آج آخر میو ما هنا هر زمان سیدسن. تمام ورزه یه باغ چی که بخوای بزنی هیچی داخلش نکن؟
اناره و انجیر ها کای نوری یمی لوسی کنه لنت نمیشه اما کای نوری اخواستی میبتا تران تسیو یه داویدش خواستیم بیاییم اینه که ارزوانی بگه خب تا اون همون تا رو بگه خب صاف بود تو قشنگ آباد بود میره تو جپوی بابو میره خوب بوده مادر حرف ده این که ده بی خوبه؟ شاخه زندگی مخنی خان تا سگینه خوبه؟ چته شاب بالاخره باید زباله سگین خوبه؟ خوبه شکل حرفی نبود که ما بود ما هی سی تو گم شاب بس بخوایم برق بچشی با کوچی ما همین رو سی تو برق هم خوزیم بیایی اون با اولی بی به یه سیمریه سوی یه روستا هم یه دیگونه پردست مونه این زمین هیچی نمیشه رفتیم تا این روستا این زمین که نیه زمین صابش و لوردمون شهر هم زیاد نگیره نه اینا خلاص هست یه فشار قوی نی بوی برکش من دیگه اونی نمایی اونی خب یه هسته یاد برق موقع ایریا بگه خب چشمه اولوده بینی بیاره اول نیمه تانچی پره بوی نه تانچی دوانی مون پرش کنه سیم بوی خب یه سی بوی خب ده هیچ تقییم فقط انشالله شروع کنیم بسازیم شرطی دو دست هندونی گویشی همیشه بگوین دنیا سوون سوا بالام رجی نداری قشنگ خب سیکو بیای دیگه هم سیک گورون که تاین دومونه یه بالا سیکو هم گورون بالای میره که خیلی بالی والا گورون و شهر دیگه بالا سوسیالی رو سال دارم بهشت ولی یه چی من ناراحت دیگه من همین خونجی زمین چرا نباها نیستی؟ میخواسته شد اما میبینیم سواش چوه در شد خیلی چی تشد تا بخیر نباها بخیر همیلو تا اوره هم چیز زیادی نیست خب باشه باره من حرفی دیم تا بره یا تاییدشین من تایید شد تا آخر هوا نه والا اون خفه ایون بی ساما خیلی بی ساما نه ساعت بده هوا بکنم میدم درده کنم مالا نمویم مثل تاندقه واسه اتقا خوبی آنه راست والا خیلی قشنگ آسیب پسندی سچی نه پسندی ما هم پسندی میشه ولی هیچی تاینا نباها نیستی من البته خود مخنی تنهایی چیزی شو کنن تا یک ریبی ترسیه درد شو خیلی انا نمیتونم درد شو انا ما سيبني نايميني يا سكوي يا سكوي غشاي يخشى راسك ما ضروري غير والدي وسيدي بشيني زمینش خیلی وقت بیشتر زمین خیلی بیشتر هرچی بخوای تایمنش زمینش بیشتره بگی خب ولی تو هم روسابی زمین جنوبتر تا یه کناره یکی یه سکوی مثلا هوا خود بالا شهر هذا يا هاتي يا اخي اجي باخذ شو ما بيشوف خونه هون خوبی قشنگ فرض بوزش کنه اون چی یاله یالو مخابره کنم بتابره میبینیش که واسه قبلا اگر خوشم میزنه که ها میتونم آسانی رو میخ بتش من اونو مستال بهتره فیشی کنی بهتره اون بهتره بیای بتابره بیای ساعت سلام بیای بره بیای که سوی کارش اما مثلا این خواب بگه خواب به حول قوه الهی خدایا پیزا
یه اورو مثلا تا صافش کن تا اورو من بعد یه تو قشنگی بو میرو خواه پیله به خواه پیله به خودم این بلوشونه سالمی دارم و بلوشون خواسته ایدیم شو الان خواستن خون با کاری بلوش یه دستی قشنگی عراقسی و این ولی این خواهد برا من دیگه برا آسان برا یو علی از یه چه ورداریم این معاطن کنن اینو ورداریم تا تو صافش کن قشنگ بهترین تونه میرو داشتون نیرم نه کای داشتون نه آه داشتون قشنگ راست میگم آره میگم ها بیاریم بغلی نه با دستوری یه خواهی بیادم حسه شام یه دیواری مثل هیچ چیزی بزه ایرو ها چی جلوی نداره باشه باشه که دیگه انشالله هر چی خواه تمامه والا خیلی قشنگ خیلی بالاه دیگه نسبت به اون بالا دای بالا شهر میتا پا داره که میتا برای با موزه ما گوسنه بودیم من حتی واقعا گوسنه میدیم هوا بارونی که سر کشو آنزی گفت شما این بشینی خودت میگی آقا بشین باشه دارم نمیاد این گنده جلوه قشنگه وای پس تو از اون که سر گوشی باچه داسته هم بارون که خیلی شده این برنامه سلام این که پایدونن شيء مولا شيء مولا خبره ده خدي رياضة شو جوال ما مرة تعيدش همين ده سامع كده بابا شيء ده سامع كده جانو نخوای بدم اون ساخت کنیم زاش خوبه ها زاش خوبه خیلی آن خشته نگرو تنهایی لاتی تره تنهایی بهتره ولی قصه هم تو آن باید نگو بهتره خیلی تاویلی تاویلی مکتبی بهم تابم بتا داخل ممنون ممنون بوا همه ماشی بدا برای اوی
سوي حاجة آره لا عشان تعال خدت كلمة مش كمان باطن سوي فاسوي من چه رنگ رنگ مولا ما فاهم كنت عفريت تصيبه پشت این پنجره چیزی دو زرد و غم نیست میشه این که گفتی تکیه نده کنم از پشت این پنجره بجنوی ما یکی ناراحتم ولی بعضی موقع دل میخواد خوشحالت کنم ولی دوی تا خوشحالت کنم هموشت ایسا راست کنی سپا شادیه ایسا میگه راست تخم دوز مثلا نخواد نه میخواد اما برم باشه تی برای آخه او تیشه چینه نخواسته راست همراه تی بوم دوین و شبه حقیقتش امام نترسین روسی میخوایم بریم اوزاو رو خبرت اینو با؟ برم باشه صحبتی حکنم برم نیگات من بیام دوری چی؟ جوته داشت علی نگیت خانه دارم نگیت تمام برم صحبتی حکنم بگو آقا اینه و یاسین میخوایم بریم اوزاو الو نه نیگات خودش باش خوبی؟ سلامت بر نیستم من نیستم پشت هم کنه من چه بریم رو شاست دوا بیام آزمایش بمسه دامن مورد سینا باش صبح آیا دوش خواستم بمیرم بیدن خیلی درد نیتم هرچی خدمه آرمی دار کاتو بخیر بکنید
هستن اینجا. دیشنه قشنگ زرده و سفیده خود شعرم دونم وای میدم خوش والا فکر کنم میره درد خونه چی و جونی. همه گو با جودا شاید داشت. میدم دار. یا سلام سلام تا خردی یا شا همیشه من رفتی نه ها؟ آتش استوگه. همه تور چردی زمان. تور چردی. شاد ما چی باید گفتم؟ نه هیچ چیز من نهاد. بازارداشون خرابی. ناراحت بیان خواهی گیری بسیار خواهی من ناراحت رو دارم غذای جیزی میدونم خدایا خود که بچون حالا همون زینه تیشه یا نه؟ نه آقامونه رو دیدم بیا نو بخ. بخیر اینجا بخیر فقط باید بشی بخواه تفل میدم کشتم باز بخواه اما باید که داد دادم بازه تو بازار آی دو همیشه بخیر شد خدایا میدم کشتم خدایا اینو بسکن خون آدم بکنم من مخ دقیقه بود چون که بیایید خود نبو خود بینی نبو بشی نوی خوب یاد خواهی چی دارم ادونی آسه چی دارم یه خواهد بزرگ اگه ادونی نتونی راه داری بیو تا ولی امرتش باز الان ندید شاب ایتمی آقام نشده اونو میران تا بودون تمرده کار ما هی تا وقتی که باید زندگی کنم در پاولونه خیلی هم دلتی خواه دلمو بچه من اوی که برده ناراحت نی نه تفسیرته همون رو دارم مورد خنده سون همون رو دارم بوزت چردم همون رو دارم احترام اندام انای تویو باید یه دادران خواهد بوزو یه دادران خواهد نیست باش ای که سکنی حالا ندیره بیای نون بخدا یخی با آسات برست یه خوب من نخوام نو که تراس می دنی خواهم آسات حالا ندیره یا من تیدالی پیمه بله اینا دارم راه دینشوی قلب ناراد اینجوری بسته یعنی ما خون تنن نیام تو پیرمه بجیو حالا که تو اینجوری بست خب اصلا وجدان گرفتم چطور مدین میام مثلا اینو بگم برات ما 100 سال در زنده خدا ان شاء الله چی همیشه زنده بود سلامت بود بدی من نهات یه ساده من بیشتر زنده سیستم رو کار کنم سچینا زنده ما خراب مکن سچینا خونه آدم مبرم شاب داری رسانش میزنی خدای بگو سچینا میخوام تشو بون هوا که داشته بون سچینا میخوام بار کار باشو بیرون سچینا گناه داره آقا درستشونه بیو سچینا زیان ناراحت نیستیشون سچینا آقا نو اینا پلاک بود هم راحت زندگی بکن نه کار دارم سچینا اوی استدلال بیوری ما رای دیگه گفتم همین کاری کنم
تلاقي هاي قوم بخومتي هر دو که خود وقتی یا ایران یا نون طبخه بس هو بس هم متوقعان بياني بسيبه خشني خلاص هي سو بس نبيه حد دخلت له بس فقال انه عائله وبتسيبه بس انا تتساعد دايده بتسا تامين تتساعد هو بس بلاغني ما عشان سحب انت لاغش كلمه يفروت آقا بتسا تامين تتساعد بتسا دوش تيكو هي برس روزا که نیاز به خیابون هیچ وقت بوق درای نکنم کودویی نکنم پلاتینم سبک من اکثر روزی هم گفت آنسه تن شاهدی رسی به اون لحظه که سکینه در گوشم نگیرم با خونه اینو بیام با قرآن دیگه لحظه درای نکنم حاصل آقایدم مریت هم یه زای دارم یه بهای زونم بود زونم میتونم آدم چیزی بکنید نه 500 600 من نپوش خواهدت هرچی همون چیز بود نوشته هرچی حقیقی ایدمه فقط شرط هم داریم میشه ولی بچه به یه شرط مار کنوش نیت تیبیار دارم معلوم موسیقی دیمانی بیلان واسه چی معلوم موسیقی دیمانی موسیقی دهنه دولتی گهنه قانونی گهنه قانون اولش خدا نکنه برسه با والا اگر به این نمک اگر رسی بوده که سکینه بخوا با این کنه بیدو به این نمک من هم مثل روزی گفت اگر سکینه بخوا با اون توی لات کنه چه بخوا تو احسام خورده و بود اما مثلا یک کاری که اون چیز پشیمونه موسیقی بگه خواهد و گرده و همین روز با شما برم با همون دوگوی زیاده کنه من مثل روزی میگفتم الان بیت تو بخواین سرده من بخاطر آسیه خواب بخوام یعنی چه نمی بخاطر تو ها واسه بها بیا خطا نگه بها ببین چی بودم تا هفته جونی جا نگو تا یه میدای جلد بکنه فهمی آقای خواه خود تایه خب